پاشو بیا بریم بس. کجا؟ برقصیم دیگه. نه دانیال نه. خب همه دارن میرقصن، پاشو دیگه. تو هم همینجا میشینی ها، باشه؟ تکون نخور. روحان نگران نباش، شوهرت الان سرش گرمه. کی ازدواج کردی؟ 7 سال شده. بعد شوهرت کارش چیه؟ توی اداره دولتی کارمنده. ازدواج عاشقانه ای داشتیم؟ بله. پس برای چی خیلی شاد نیستی؟ پیش میاد. منم اوایلش اینطوری حس میکردم که چون اونو دارم پس همه چیو دارم. ولی 1 سال بعد فهمیدم که همه چیمو به باد دادم. ولی من خوبم. خیلی هم عالیم. کسی بپرسه منم همینو میگم. باید صورتو با سیلی سرخ کرد. مردم میگن عقد آدم رو تو آسمون بستن. من قبول ندارم. مردم خودشون حماقت میکنن و تقصیر رو میندازن گردن اون بالایی. ببخشید. بیا دانیال بریم خونه. کیفتو بردار. بیا روحان. درست بگو چی شده؟ تا برسیم خونه هیچی نپرس لطفا. ولی داداش دانیال، محوش، شما کجا دارید میرید؟ حال من خوب نیست. فردا میاییم عروسی. بریم. راستی پولو در بیار. بفرمایید 80,000 تومان. من دیر کردم، برای همین از شما قرض گرفته و گردم من خریده. ولی خیلی ممنون. بریم. فردا میبینم. خداحافظ. بیا. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.